دوستان عزیز، شومی زیبا با خیر و شادی باشد. و دوستان عزیز، ما گروه تبریکاتی عزیز دلها از شهر دوشنبه به خوجند بوستانی آمدیم و در همین روز در همین شومی زیبا و در خوجند بوستانی قرار داریم. عینی حال و چون درخواست پیشنهادها خیلی زیاد بودن، چون با ما زنگ زدن پیشنهاد کردند که به شهر خوجند بیاییم، زیرا عزیزان و پیوندانشان زودروز دارند و آنها را گروه تبریکاتی عزیز دلها تبریک گوید. و دوستان، در همین شومی زیبا یک نفر پدر خاندان بابای مهربان که زودروز دارند، ما به تبریک آنها آمدیم و میرویم میبینید که چگونه هیجان، چگونه لحظه های زیبا در پیش است. خب ما طولی چند روز گروه تبریکاتی عزیز دلها در شهر خوجند بوستانی میمونیم و اگر عزیزان و پیوندان شما زودروز داشته باشند، پس میتوانید که به رقم هایی که در روی اکران هست زنگ بزنید و یا اینکه در صفحه اینستاگرام ما بنویسید. حتما ما خواهش شما را اجرا میکنیم، زیرا مقصد و هدف یگانه ما این تبریکات عزیزان شما است. رفتیم. دوستان عزیز، اکنون ما رسیدیم به محله خوری بابا و در آن همین محله یک مرد شریف، یک انسان نجیب، یک پدر خاندان که سالیان زیاد برای تأمین کنی آب در شهر خوجند بوستانی سالیان زیاد فعالیت کردند، زیاده 35 سال. و امروز این پدر بزرگ روزی مولود دارند، زودروز دارند، 63مین سالگرد بهار عمرشان را در حلقه عزیزان و پیوندان، در حلقه نبیره ها تجلیل میکنند. و گروه تبریکاتی عزیز دلها از شهر دوشنبه با درخواست و پیشنهاد شهرتکا ابراهیمов به خاندان اکای عبدالرسول، حاجی عبدالرسول اوچیلف آمدیم و این مرد بزرگ بابای مهربان، پدر غمخوار را تهنیت میگوییم. رفتیم. سلام علیکم. شما سلامتیتون است، احوالتون خوب، سربلند باشید. شما خوب هستید؟ رحمت. من عمر جان از نام گروه تبریکاتی عزیز دلها حاجی بابا حاجی عبدالرسول اوچیلف را با روز زودروزشان از نام جیانی محبوبشان اکای شهرت تبریک و تهنیت میگوییم. برایشان پیش از همه سلامتی، عمری دراز خواهانیم و واقعا هم پدر ستون خاندان هستند، چراغ خاندان هستند، تربیتگر فرزندان هستند و سالیان زیاد که اکای عبدالرسول در خوجگی خلق برای مردم خدمت کردند در شهر خوجند بوستانی و از نام فرزندان، از نام نبیره ها، از نام مادر خاندان اکای عبدالرسول را با روز زودروزشان تهنیت میگویم. برایشان سلامتی، عمر دراز، رزق فراز و خوشی زندگی را در حلقه نزدیکان و پیوندان تمنا میکنیم. پدر هم دوست میدارد چون مادر نیک فرزندش، دوام عمر وی باشد زیباست که این جگربندش، نمیخواهد به دنیای دهد از خنده او را، نماید جان خود را صدقه یک حرف دلبندش، نوازش کرده او را پرورد با یک جهان امید، بهار روزگارش بشمرد با یک جهان امید، نمیماند که پایش کج نهد از راه انسانی، به راه نیک اقبالش برد با یک جهان امید. واقعا هم یک جهان امید و آرزوهای نکو میپرورد پدر، همیشه در دل از خورد دست فرزندان میگیرد تا اینکه فرزندان در راه راست، در راه صداقت به وطن و وطنداری تربیت یابد. و اکای عبدالرسول که سالیان زیاد به مردم و اهل جمعیت خدمت کردند، از نام جیانی عزیزشان اکای شهرت ابراهیم این کس را تبریک میگویم و از نام گروه تبریکاتی عزیز دلها با پدر خاندان بابای مهربان البته یک عطر خوشبوی تقدیم میکنیم. همچنین این گلدسته زیبا برای شماست و سربلند باشید. واقعا این شیرینی هم
واقعا هم این شیرینی هم از شماست. مرحمت. این از تبریکاتی عزیز دلها و شما. سربلند باشید. البته پدر بزرگوار از نام گروه تبریکاتی عزیز دلها این جای نماز تسبیح به شما تقدیم می‌گردد تا اینکه همیشه در باره آبادی وطن، در باره پیشرفت فرزندان دعاگو باشید. مرحبا. خوب، اگر یکم سخن گفتنی باشد، یکم احساس و هیجان باشد، میخواهیم که چون نوار میشود به نسل ها میموند، نمونه عبرت برای جوانان بگیرید. کنی شما پروردگار همینجا خان همین که من شما دعا کنم، فرزندای دعا کنم، من همینجا یخته کنم ده خیش توار یار دست کنم. پروردگار الهیم جمعی بندی مؤمنت در خطارش نگاه دارد. فرزندای ما شما ما یخته کنم داد، پروردگار شما یخته کند. عاقبت کاری جمعی مؤمنه بخیر گرداند، ایمان سلامت گرداند، مهر و عاقبت زیاده گرداند. سال اون سالگی من ما همین 63 برآمدیم، شما هم همین سالوریتون. فرزندان ما همش پشتم ماند داد و داغش نبینیم. سالی میانسکت سالی 2022 سالی فراوانی، سالی آب، سالی مهر و عاقبت، سالی یکدیگر فهم می شود. پروردگار همین جو میکنه، همین خطه آمده ما یخله کامدین شما خانداناتانه، نسلاتانه، فرزنداتانه خدا پروردگار نگاه دارد. به حرمت گذشتگان همین منزل مکن، به حرمت اللهم اغفرین، به حرمت ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا الله. سربلند باشید. بار دیگر زود روز مبارک باشد. 101 بدرای همیشه در حلقه فرزندان بیرها بمانید. سربلند باشید. دوستان عزیز، در شهر خوجند بوستانی ما عین حال حاجی عبدالرسول اوچیلوف را تبریک کردیم و چند روز دیگر گروه تبریکاتی عزیز دلها در شهر خوجند بوستانی قرار داریم و شما هم اگر جشن و مراسم ها دارید، زودروز دارید، پس در صفحه اینستاگرام ما بنویسید و یا به رقم هایی که در روی اکران هست البته زنگ بزنید. ما حتما نزدیکان عزیزان شما را تبریک میگوییم. تا دیدار خیر.